छोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया कि अपने हैं अनजान। بریم. بذار یه دل سیر ببینمت. نمیدونم دفعه بعد کی میبینمت. اینقدر چرت و پرت نگو. زود باش بریم. من یه لحظه دیگه نمیتونم اینجا بمونم. خب مامان، من دیگه میرم. خیلی دیرم شده. باشه دخترم، برو در پناه خدا. سر راتم این چای رو به بابات بده. بگیرش. دخترم بذار اینجا. خداحافظ. خداحافظ دخترم. صبح بخیر مادر. صبح بخیر. دارین جایی میریم پسرم؟ ما یه دوستی داریم که یه کاری تو کراچی برام پیدا کرده. خواستم برم یه مصاحبه بدم. واسه همین دارم میرم کراچی. کراچی؟ انقدر دور پسرم، همین جای کاری برات پیدا میشد. بابا بالاخره باید کار پیدا کنم، حالا هر جا. فقط برام دعا کنین. چرا که نه پسرم. برای شما بچه هم دعا نکنم برای کی دعا کنم؟ این کجا میره؟ مادر من بعد ازدواجمون گیتی و هیچ جایی نبردم. واسه همین فکر کردم بهتره با هم بریم. گیتی مراقب بهادر باش. اصلا حواسش به خودش نیست. خب کی برمیگردی پسرم؟ تا چی پیش بیاد. یا امشب برمیگردم یا فردا. باشه درسته، زود برگرد. حتما. خب خونه بدون عروس خالی به نظر میاد. بله بابا. اونجا رسیدی حتما بهمون یه خبر بده. باشه؟ دخترم تو شال نداری دورت بندازی؟ رعنا دخترم برو واسه زنده داشت یه شال بیار. بگیر دخترم. خدا نگهدار. این دختر یه ذره ادب نداره. ادبم یاد میگیره قدسیه. بهش یه خورده فرصت بده. چرا دروغ گفتی؟ میگفتی که من برای همیشه از اینجا میرم. وقتی تنها برگردم خودشون میفهمم. نمیخواستم الان بهشون بگم و الکی دلواپسشون کنم. ما چطوری میخوایم بریم؟
به نظرم با اتوبوس بریم. با قطار خیلی وقتمون هدر میره. در ضمن تو از ایستگاه قطارم خاطره خوبی نداری. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां